در مسجد و در کعبه به دنبال خدایم. از حس خدا در دلمان دور و جدایم. هم مسجد و هم کعبه و هم قبله بهانه است. دقت بکنی نور خدا داخل خانه است. در مسجد و در کعبه به دنبال چه هستی؟ اول تو ببین قلب کسی را نشکستی. این گونه چرا در پی اثبات خدایم؟ همسایه ما گشنه و ما سیر بخوابیم. در خلقت ما روز و معمای خدا چیست؟ انسان خودش آینه یک کعبه مگر نیست؟ برخیز و کمی کعبه اموال خودت باش. چنگ به نقابت بزن و مال خودت باش. تصویر خدا پشت همین کهنه نقاب است. تصویر خدا واضح و چشمان تو خواب است. شاید که بت در حسرت ذهن من و توست. باید بت خود با نم باران خدا شست. گویی که خدا در بدن و در تنمان هست. نزدیک تر از خون و رگ و گردنمان هست. والله خدا قدرت پرواز پرنده است، یا غورشی به وقفه یک شیر درنده است. در پیله پروانه مگر دست خدا نیست؟ پیدایش پروانه بگو معجزه کیست؟ احساس خدا جزر و مد آبی دریاست. آنجا که نفس در بدن ماهی دریاست. آنجا که نهنگ پی ماهی سر جنگ است. تدبیر خدا بر سر افکار نهنگ است. باید که خدا را به دل کوه ببینیم. در جسم و تن و در نفس و روح ببینیم. در ذهن خود این گونه نگوییم خدا کیست؟ خورشید مگر باعث اثبات خدا نیست؟ دستان خدا در تن خشک درخت است. آیا تو بگو درک خدا مشکل و سخت است؟ باید که در آینه کمی هم به خود آییم. ما جلوه از خلقت زیبای خدایم. هر کس که دلش آینه شد فاقد لکه، در قلب خودش کرده بنا کعبه و مکه. گر خوب شناس تو اگر خالق خود را، سالم برسانی به هدف قایق خود را. صحبت بکنم گر به خدا حرف زیاد است. افسوس قلم سمت مسیر است که باد است.